الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله آن حقیقتی است که هیچ معبود برحقی جز او نیست که لایق عبادت باشد. زنده پاینده است که تمام امورات عالم را به تنهایی و با دقت انجام می‌دهد. لا تأخذه سنة ولا نوم. هرگز به خواب عمیقی فرو نمی رود و حتی چرت او را فرا نمی گیرد. له ما فی السماوات و ما فی الارض. هر آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. هیچ کس نمی تواند نزد او شفاعت کند مگر با اجازه او. یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم. آینده و گذشته آنها را می داند. ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. کسی نمی تواند از علم الهی چیزی را فرا بگیرد مگر به اندازه‌ای که او خواسته باشد. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. کرسی او آسمان ها و زمین را در بر گرفته است که حفظ و نگهداری آنها برای او دشوار نیست و الله بلند مرتبه و بزرگتر از تمام مخلوقات